طلابی که از کشور پاکستان هستند، از مدرسه امام علی به دستان حضرت آیت الله فقیهی معمد خواهند شد و بعد از اون هم یکی از عزیزان فعال در فضای مجازی صحبتی رو با شما عزیزان دارن برای اینکه ورود پیدا کنیم به عرصه جدیدی که باز شده، بتوانیم مبلغ خوبی برای دین اسلام باشیم. پس حجت الاسلام و المسلمین حالی عباسی حرازی و جناب حجت الاسلام و المسلمین محمود سفری جناب آقای سید محمد تقی‌شاه جناب آقای سید علی اصغر تقوی علی رضا جناب آقای سلیم محمد جناب آقای محمد رضا جناب آقای سید سمر عباس زیدی